قضاوت‌ها کم کنیم. یه کار دیگه که باید بکنیم برای که در امان باشیم از پیش‌داوری‌هایی که در ناخودآگاه وجود داره و ممکنه به تصمیم موثر بگذارن، اینی که از اتفاقات نامربوط پرهیز کنیم. یک مثال جالب هست اینجا ما سالهای سال دیگه در دنیای موزیک باور این بود که ویولون رو مثلا فقط مردا باید بزنن چون زنان توش خوب نیست، زن نمیتونه خوب بیاره. اینقدر این پذیرفته شده بود که هر چقدر هم یک خانمی با استعداد بود و خوب بود انتخاب نمیشد برای این کار. وقتی که برای تست، برای ترادیشن، مسابقه